لالا تمیم ما میخواییم یک شعر بخونم که درباره مسافرین و وطن است. بفرم. روزی که سخن ز عشق و عاشق بشود، روزی که وطن شبیه سابق بشود، مرغان مهاجر به وطن برگردند، هر کس به خدا پشت وطن دق بشود. این شب که همیشه شب نمیماند هیچ، این بغض به زیر لب نمیماند هیچ. یک بار دگر وطن وطن خواهد شد، آن خانه با صفای من خواهد شد. روزی برسد که غصه ها دور شود، چشم همه دشمنان ما کور شوند. ای کاش درخت بختشان لرزان باد، بدخواه من و تو خانه اش ویران باد.